اینجا کاوه عصبانی میشه، فریاد میزنه، اون استشهادنامه رو پاره میکنه. اینجا فریدون پیش مادرش میره و میگه الان وقت انتقام هست. فریدون با گرزش به سر ضحاک میزنه و ضحاک روی زمین میفته. ضحاک خشمگین و کلافه هست، هنوز نتونسته فریدون رو پیدا کنه. پیگیر ایجاد یک لشکر بزرگ از انسانها و دیوها هست تا بتونه با اون لشکر فریدون رو پیدا کنه و از بین ببره. یک روز تمام بزرگان رو دعوت میکنه به کاخش و این برنامه رو بهشون میگه که من پیگیر ایجاد یک لشکر بزرگ هستم تا به جنگ با فریدون برم و الان نیاز دارم که یک استشهادنامه‌ای شما امضا کنید و بر خوبی و عدالت من شهادت بدید و تایید کنید که این جنگ من برای خیر و خوبی هست. در واقع به نوعی نیاز به اجازه کنگره داشت برای این جنگ. بزرگانی هم که اونجا هستن با تعجب و البته از روی ترس این استشهادنامه رو یکی یکی میخوندن و امضا میکردن. در همین حال یک سر و صدا و یک اعتراضی از بیرون کاخ ضحاک شنیده میشه. ضحاک هم که داره نقش بازی میکنه که من چه انسان عادل و خوبی هستم، دستور میده که بگید بیاد تو، هر کی هست من خودم پیگیری میکنم، مشکلش رو رفع میکنم. اون شخص هم وارد شد و خودش رو معرفی کرد، گفت من کاوه هستم، کاوه آهنگر هستم. به خاطر مارهای تو قبلا چند تا از پسرهای من کشته شدن و الان یک پسر دیگه من توی زندانهای تو هست و منتظره که کشته بشه. این چه عدالتی است؟ چرا مارهای تو فقط پسرای منو میخورن؟ ضحاک هم چون ادای عدالت رو داره در میاره، سریع دستور میده که این پسر رو آزاد کنید، به پدرش بدید تا از اینجا بره. اونها هم پسر کاوه رو میارن و به کاوه تحویل میدن. در همین لحظه است که ضحاک یک قدم اضافه تر برمیداره و به کاوه میگه حالا که پسرتو آزاد کردیم، تو هم زیر این استشهادنامه رو امضا کن و به عدالت ما شهادت بده. اینجا کاوه عصبانی میشه، فریاد میزنه، اون استشهادنامه رو پاره میکنه و با تندی به ضحاک میگه تو پسرای منو کشتی، تو این همه از ایرانیان رو کشتی و الان میخوای من به عدالت تو شهادت بدم. بعد رو میکنه به حضاری که اونجا هستن و میگه شما وجدان خودتون رو فروختید و دارید به اهریمن خدمت میکنید. بعد هم دست پسرش رو میگیره و از مجلس ضحاک بیرون میره و با همون حرارت و تندی به وسط بازار میره و مردم رو به دادخواهی دعوت میکنه. یعنی کاوه اولش یک مسئله شخصی داشت و ضحاک هم اون پسرش رو آزاد کرد. یعنی اگر درخواست نمیکرد که پای اون استشهادنامه رو امضا کن، کاوه اونجا رو ترک کرده بود و هیچ وقت به وسط بازار نمیرفت. اما الان تبدیل به یک مسئله عمومی شده. اینجا افراد حاضر توی کاخ ضحاک رو میکنن به ضحاک و میگن چطور اجازه دادی که همچین آدم گستاخی چنین رفتاری کنه، اون هم توی کاخ تو در مقابل ما بزرگان کشور. ضحاک میگه اون لحظه ای که کاوه وارد قصر من شد انگار یک نیروی ماورایی هم همراهش بود. یک دیوار آهنی بین ما دوتا شکل گرفت و من اصلا نتونستم هیچ حرکتی انجام بدم. حالا کاوه به وسط میدان رفته، ظلمهای ضحاک رو به مردم یادآوری میکنه، اون خشم فروخفته رو داره بیدار میکنه، اون آتش زیر خاکستر رو داره دوباره شعله‌ور میکنه و حالا که همراهی مردم رو دور خودش میبینه، اون روپوش آهنگری، اون چرم آهنگری رو از خودش باز میکنه و اون رو تبدیل به پرچم دادخواهی علیه ضحاک میکنه. و بعد با تکیه به همون نیروی ماورایی که ضحاک هم بهش اشاره کرد، جای فریدون رو میدونه کجاست و به همراه همه اون آدم‌هایی که دورش هستند پیش فریدون میره. فریدون از دور پرچم کاوه رو میبینه، اونها رو به پیش خودش میپذیره، به اون پرچم گوهر و جواهر آویزون میکنه و اون تبدیل میشه به درفش کاویانی، اون پرچم مبارزه علیه ضحاک. اینجا فریدون پیش مادرش میره و میگه الان وقت انتقام هست. فرانک هم فریدون رو دعا میکنه و فریدون به همراه دو برادرش و به همراه اون لشکریان آماده جنگ با ضحاک میشن. فریدون از آهنگرها درخواست میکنه که یک گرز آهنی براش بسازن، یک گرز گاوسر، گرزی که سرش شبیه گاو هست، احتمالاً به یاد همون گاوی که دایه فریدون بود و ضحاک اونو کشته بود. و بعد از البرز پایین میاد و به سمت پایتخت ضحاک حرکت میکنه، اورشلیم. در مسیر حرکتش به سمت ضحاک عده‌ای از پارسایان رو میبینه. اونها فریدون رو میشناسن، براش دعا میکنن و بهش اسمهای خدا رو یاد میدن که بتونه در مواقع حساس استفاده کنه. فریدون مسیرش رو ادامه میده تا به اروند رود میرسه. از قایقرانها میخواد که قایق در اختیارش بذارن تا از رود اروند رد بشه، اما قایقرانها که نیروهای ضحاک هستند میگن ما چنین اجازه ای از طرف ضحاک نداریم که به تو قایق بدیم. فریدون هم با اسب به آب میزنه
و با همراهانش با اسب بدون قایق از اروندرود رد میشن و به اون طرف رود میرسن. مسیر ادامه داره تا فریدون به کاخ ضحاک میرسه. اون کاخ بلند ضحاک رو میبینه. اولین کاری که میکنه اسم خدا رو میاره و اون طلسمی که ضحاک روی این کاخ گذاشته بود باطل میشه. بعد فریدون غافلگیرانه به داخل کاخ میره، نگهبانان کاخ رو از بین میبره و روی تخت ضحاک میشینه. ضحاک توی کاخ نیست. فریدون دو همسر ضحاک رو میاره پیش خودش رو به اونها معرفی میکنه، میگه من فریدون هستم. دستور میده که شهرناز و ارنواز رو شستشو بدن. هم از پلیدی‌های ظاهری به هر حال سالها با یک اژدها پیکر خونخوار زندگی کردن، هم از اون بدسیرتی که ضحاک روز اول بهشون یاد داده بود. حالا که شهرناز و ارنواز پاک شدن، اونها رو کنار خودش مینشونه و نشونی ضحاک رو میپرسه. ضحاک کجاست؟ و اونها هم میگن اتفاقا این تو هستی که فکر ضحاک رو مشغول کردی. ضحاک صبح و شب به دنبال تو هست و مدام از این طرف و اون طرف دنبال تو میگرده، اما جای دوری هم نرفته و به زودی برمیگرده. روز بعد کلیددار ضحاک وارد کاخ میشه، اما به جای ضحاک فریدون رو بر تخت میبینه. خونسردی خودش رو حفظ میکنه، تعظیمی میکنه و از کاخ خارج میشه. به سرعت خودش رو به ضحاک میرسونه و خبر رو به ضحاک میگه یک نفر دیگه به جای تو توی کاخ هست و روی تخت نشسته. ضحاک انگار عقلش رو از دست داده میگه احتمالاً مهمان هست، اشکالی نداره. یک جور مکانیسم دفاعی انکار انگار توی ذهنش فعال شده. اون کلیددار دوباره تأکید میکنه که آقا خبری از مهمان نیست، اون با گرز وارد کاخت شده، نگهبانانت رو از بین برده، همه چیز رو به هم ریخته، چه مهمانی؟ اما ضحاک دوباره حرف خودش رو تکرار میکنه و میگه مهمان گستاخی است، اشکال نداره. اینجا کلیددار اصطلاحاً بحث رو ناموسی میکنه و میگه این چه جور مهمانی است که کنار زنان تو نشسته و با اونها نشست و برخاست میکنه. اینجا ضحاک به خودش میاد و عصبانی میشه، اما خشم خودش رو سر اون کلیددار خالی میکنه و میگه تو از امروز اخراجی و دیگه برای من کار نمیکنی. اون کلیددار به ضحاک میگه تو خودت اخراج هستی، پادشاهی تو از دست دادی، تو اصلا در جایگاهی دیگه نیستی که منو اخراج کنی، همه چیز رو به نابودیه، منو اخراج میکنی؟ ضحاک هم با عجله ساز و برگ جنگ رو آماده میکنه و به سمت کاخش حرکت میکنه. به محض اینکه ضحاک به نزدیکی کاخش میرسه، یک درگیری ایجاد میشه بین نیروهای ضحاک و شهروندانی که دیگه توی تیم فریدون هستن. ضحاک میره و از پشت بام وارد کاخ خودش میشه و همین که میاد به تختش نزدیک بشه، فریدون با گرزش به سر ضحاک میزنه و ضحاک روی زمین میفته. فریدون تصمیم میگیره که ضربه دوم رو بزنه و کار ضحاک رو تموم کنه. اینجا همون فرشته دوباره پیش فریدون میاد و میگه الان وقت مرگ ضحاک نیست، اون رو اسیر کن و در کوه به بند بکش. اون رو اسیر میکنه، به بند میکشه و اون رو تا کوه دماوند میبره و ضحاک رو توی دماوند توی یک غار زندانی میکنه. به این ترتیب فریدون رسما پادشاه ایران میشه و یک پادشاهی 500 ساله رو آغاز میکنه.